سلام و درود، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. توی این جلسه قرار با هم دیگه یه مقدار حرفه‌ای‌تر روی انیمیشن کار کنیم و یه سری تغییرات اعمال کنیم. ما توی جلسات قبل دیدیم که اینا همش انیمیت شد. اینا هر کدوم از اینا تا فریمای جلوتر که همونجوری می‌بینید میان داخل صفحه از پشت کاراکتر ما رد میشن. ولی اتفاق جالبی که باید بیفته اینه که خب برای اینکه ما یه حس قشنگتری رو بگیریم دوربین باید یکم زوم کنه. من زوم دوربین رو اول انجام بدم. خب ببینیم چه اتفاقی میفته. این میاد اینجا، نکنید توی این فاصله، نکنید اینجا دقیقاً کی فریماش اینجا موجوده. من توی همین کی فریما میام زوم دوربینم رو انجام میدم، یک کلیک اینجا، یعنی الان اگر نگاه کنید یک کلیک هم اینجا. خب بذارید ببینم اصلا دوربین من این دوتا پارامتر رو برای من ثبت کردن. حالا یک فریم، فقط یک فریم، یعنی توی این فاصله همین تغییر میام جلو و شروع میکنم به زوم کردن. زوم رو انجام میدم، میرم بالاتر. ترجیح همینه که کاراکترم رو توی این زاویه ببینم. الان به نظر من دوربین جای مناسبی هست. یعنی اتفاقی میفته اینه، نکنید یک دفعه میاد اینجا، این اتفاقا داره توی زاویه دوربین من میفته و من ترجیح میدم الان با توجه به چیزایی که دیدم توی صحنه دوربین کمی زوم بک بشه که المان ها کمی بهتر توی صحنه دیده بشن. حالا مجدداً میبینید که این المان ها به خوبی بهتر دیده میشن. اینها هم توی صحنه یه مقدار به چشم میان و الان بله بهتر شد. تا اینجای کار داریم که اینا دارن میان، درسته؟ من ترجیحم اینه کاراکترم رو از اینجا بعدی کاری به دوربینا فعلا نداریم اصلا. ترجیحم اینه که ببینم چقدر فضا دارم. کاراکتر من رو از اینجا شروع کنم به یک کلیک کنم و بعدش یک فریم بیام جلوتر، درسته؟ حالا توی همین یک فریم خب کاراکترم یک مقدار حرکت داشته باشه. خب بذارید من کاراکترم بیاد بالاتر اینجا. خب و خب طبیعتا دوربینم هم باش حرکت کنه. یه توی یک فریم، البته نه توی چند فریم نکنید. بذارید ببینم اینجا مناسبه. خب از اینجا تا اینجا کاراکتر من حرکت داشته باشه. خب من الان ببینم همه چیز مساعده. بله نکنید این میره اینا و اینم میاد بیرون از اینجا. دوربینم هم به همین منوال. من دوربینم رو هم کلیک میکنم اینجا، دیگه نیازی زوم کنم اصلا. خب و این دوربین دقیقاً به همین شکل میاد و با نگه داشتن شیفت این کارو میکنم که زاویه دوربین تغییر نکنه. من یک مقدار میذارم کاراکترم پایین‌تر باشه تو این صفحه. خب ببینید این کارو به این دلیل خواستم کنم که کاراکتر من یک مقدار یه حرکتی به خودش داده باشه که این حرکت رو شما هم ببینید، وگرنه فرقی نمیکنه. میخواستم این حرکت رو هم حس کنید. من بعد از اینی که این کارا رو انجام دادم میبینید کاراکتر من یکم تکون خورد از اینجا. میخوام چیکار کنم؟ میخوام بهتون بگم که یک صحنه ای رو میخوام بچینم اینجا که وارد دوربین من بشه. من ببرم اینجا صحنه ها رو توی یک فضایی قرار بدم. یک بک‌گراندی دارم، قبل از هر چیزی میخوام بک‌گراند من وارد بشه. خب بک‌گراندو که آوردم دیگه فعلا کاری با دوربین ندارم. بک‌گراند من اندازه، بذارید ببینم هنوزم بزرگه. بله خیلی بزرگه و بک‌گراندم میخوام یه انقدی بشه دیگه. خب بذارید ببینم چه اتفاقی میفته. الان کوچیکه، یک مقدار بزرگتر. الان به نظر من مناسب. خب بک‌گراند کجا باشه؟ توی فریم صفر، یعنی وقتی که هیچ چیزی حضور نداره. این حدودا میخوام باشه. بذارید من ببینم این همه چیز رو. کاراکتر من یک مقداری، من ترجیح همینه که الان توی همین قسمتی که دوربین داره حرکت میکنه دوربین رو یک مقدار بیاریم بالاتر. بسیار عالی. و همچنین بذارید من دوربین رو بیارم بالاتر. و همچنین کاراکتر خودم رو بذارید ببینم کجاست کاراکتر من. کاراکترم رو هم بیارم بالاتر. البته من کاراکتر رو قبل از هر چیزی بیارم روی این مسئله و کاراکترم رو هم بیارم اینجاها حدوداً.
بذارید ببینم حرکت کاراکترم چطوری اتفاق افتاده. یک مقدار بالاتر. بله الان بذارید ببینم چه اتفاقی میفته. داره حرکت میکنه. خب این حرکت اتفاق بیفته برای ما. من المان های دیگر رو به صحنه اضافه کنم. بریم توی فریم 0. همیشه وقتی میخواید المانی رو به صفحه اضافه کنید توی فریم 0 باشید. خب من یک تصویر دارم اینجا از چیده شده اینها که هر کدوم کجاست. این عکس رو که نگاه کنید، خب بذارید من اینجا دارمش. خب بذارید بیارمش توی صحنه. اینو اول مرتب جاشو درست کنم و بسیار بسیار بزرگه و من نمیخوام انقدر بزرگ باشه. در یه حد اینجوری که مثلا تو اینجا جاش مناسب باشه. درسته؟ خب من یک تکنیکی رو باید استفاده کنم که همزمان اون حالتی رو میبینید که کاراکتر من وقتی داره حرکت میکنه این لبه ها مشخصه، یه مقدار این لبه ها رو پشت کنم. این لبه ها کاری نداره، میتونید توی نرم افزار ایلوستریتور یا توی فتوشاپ یکم حالا اون قسمت پایینش رو بلر کنید که این حس مفشدگی رو دست بده. ولی خب حالا ما نمیخوایم این کار رو انجام بدیم و میخوایم یک تکنیک دیگه استفاده کنیم. من برای این کار قبل از هر چیزی یادتون باشه کاراکتر ما همیشه بالاتر از همه چیزه. برای این کار من دبل کلیک میکنم روی این و انیمیتد افکت رو روشن میکنم. این دیگه بلر رادیوس رو دستکاری نمیکنم، فقط اپاسیتی رو در حال حاضر میذارم روی 0. خب و وقتی گذاشتم روی 0 دیگه دیده نمیشه. ما میایم جلو، میایم کجا دیگه زیاد اومدیم، میایم اینجا. خب این اتفاق وقتی میخواد رقم بخوره اینجاها، خب میخوام یه کمکی به ما کنه. میگیم آقا توی اینجا شما تا اینجا توی 192 مثلا تا اینجا این صفر هم تا 1 نهایتاً بیاد و بازم خب در نهایت دیده نمیشه. من همین الان یک کنترل آر بزنم رندرش رو بگیرم دیده نمیشه. خب و حالا کاری که میخوام کنم اینه، میام جلوتر. خب میگم آقا تا اینجا وقتی این داره میرسه توی 204، خب شما توی 204 دیگه دیده شو. خب چطوری؟ این بلرش رو من اصلا نخواستم، اشتباهی بلرش هم انیمیت کردم، اب نداره. ولی خب میگم توی این قسمت اپاسیتیش بشه 100. بذارید ببینید به همین سادگی اپاسیتی اینجا چند باشه؟ اینجا 0. خب به همین سادگی الان اپاسیتی تا اینجا 0، اینجا کم کم اپاسیتی زیاد میشه و اینجا 100. درسته؟ چه اتفاقی میخوایم رقم بخوره؟ ببینید من میخوام وقتی حالا اپاسیتی من 100، این کره‌ای که من اینجا دارم با یک سرعت خیلی آرومی چرخش داشته باشه. چیکار کنم من؟ کافیه که با استفاده از همین ترانسفورم لیر خب مطمئنم باشیم که اوریجینش کجاست. اوریجینم قطعا وسطه. درسته، اوریجینش بهتر اینجا سلام. بیام و شروع کنم بگم که آقا توی این فریم خب از اینجا یک کلیک میکنم تا اینجا، میگم یک چرخشی رو برای من شبیه سازی کن. خب این چرخش که داره اتفاق میفته منفی چند شده الان؟ همینجوری ادامهش بدم تا 270 تا منفی 270، یعنی توی این حالت 270. خب اینو من یک مقدار میبرمش جلوتر. بذارید نه این چرخشش رو فقط یک مقدار میبرمش جلوتر و اینجا هم یک مقدار میارم عقب‌تر و این چرخش رو مجددا چک میکنم. خب میخوام سرعتش رو ببینم و سرعتش هنوزم بالاست. من میارمش عقب‌تر که مثلا از اینجا شروع شده این چرخش و ادامه داره تا اینجا مثلا. خب و حالا یک حالت سایکل بهش میدم. خب قبل از هر چیزی که سایکل رو بدم، چون این حرکتش
یه حالت بیزیر داره و اینو ایزوت میشه، بیزیر نبخشید اینو ایزوت میشه. من میام اول میذارم رو حالت لاینر که نگاه کنید این حرکت یک نواخت باشه. خب و بعدش میام این رو انتخاب میکنم و در نهایت به این میگم که آقا شما سایکل شو و تموم. خب ببینیم چی میشه. کار انیمیشن ما تمام شد. اینجا بذارید این رو از این حالت خارج کنم بشه مثلا 380. خب ببینید تو اینجا نباید برگرده به حالت چیز، چون فکر کنم چون صفره داره این کارو با ما میکنه. هیچ مشکلی نداره، من برش میگردونم. برای اینکه این مشکل رو برطرف کنم میگم آقا شما بیا اینجا، شما هم که بشو 500 هستن. خب ولی تو همین 500ی که هستی یک کاری که برای من انجام میدی اینه که سایکل شو. همین. بذارید ببینیم سایکل میشه یا نه. الان حرکت داره، این سایکل شه. خب خوبه به نظر من. الان نیاز به چیز خاص دیگه ای نداریم الان. خب این که داره میچرخه الان و پشت صحنه انیمیشن من این داره اتفاق میفته. خب و من این رو بیارمش عقب حسابی، یکم حرکت کند بشه. ببینید هنوزم حرکت بسیار تنده، من اصلا این حرکت رو نمیخوام ازش. بیا تا تمام شد. سایکل هم نشد دیگه، نیاز به سایکل نداره، حرکت به اندازه کافی کند هست. خب بیا شما میکن بیا از این ور عقب‌تر. الان این یه جایی به بعد این دیده میشه، ببینید یه دفعه دیده میشه و میچرخه. خب حالا المان های دیگه که نیاز داریم پشت کاراکترمون باشن، بذارید ببینیم چی داریم اینجا. خب من یک عکسی رو دارم اینجا که داره من نشون میده که یک اینه و این صورتی خالصه میاد پشتش این بالا و این یکی کم رنگ تر هم میره اون ته. خب بریم ببینیم با هم دیگه چی میسازیم. شما منفی مینیمایزت کنم. خب یادم رفت اینو حالا دیگه ما به سلیقه خودمون میچینیم، زیادم مهم نیست حتما. حالا خب این بیاد اینجا. خب از صحنه بیرون باشه برای مثال. خب من این رو از صحنه بیرون گذاشتم، این رو دوباره میارم توی صحنه همه رو میاریم دیگه. حالا بعدا مرتبش میکنیم همه چیزشو. تو یکم کوچیک شو، یا شاید هم تو بذار ببینم شما اون بزرگی. بله شما بزرگ باش، بزرگوارین شو. خب تو میه پایین زیر اینا قرار میگیری. خب این که درسته الان کدومه شما؟ من نمیدونم بچه چیز. خب این که درسته، اینم که این یکیه که باید جاشو الان من مرتب کنم، کوچیکش کنم کمی. اینم میره این گوشه احتمالاً. به ترتیب من همه رو یکم سایزاشون رو دستکاری میکنم، بعدا هم نیاز بود توی صحنه هم این کار رو مجددا تکرار میکنیم. خب شما که کم رنگ تری اسم میکنم باید بری سمت راست، از سمت راست بیای. شمایی که کم رنگ تری از سمت راست میای توی صحنه من. شمایی که آبی هستی من ترجیح میدم که از بالا بیای توی صحنه من. همه شما از هر زاویه‌ای میاید و خب میشینید سر جاتون. کاری که باید بکنید شما اینه که من شماها رو از همین الان سایکلتون کنم. بذارید میگم که مثلا تو ای بابا حالا اگه اینو ما دیدیم، بیا مثلا تا اینجا سایکل شو برای خودت، بشو 270 درجه بچرخ. خب مثلا تا اینجا شما 270 درجه چرخیدی. خب و لاینرت میکنم و همچنین سایکلت میکنم. خب و من ببینم چه اتفاقی میفته. امیدواریم که سایکل شما درست اجرا بشه و ببخشید من ببینم توی 360 درجه اگر لاینرش کنیم اینو و همچنین سایکلش کنیم چه اتفاقی میفته.
الان درست. پس من میذارم روی 160 درجه که این اتفاق تکرار بشه. یک مقدار کشش رو بیشتر میکنیم که سرعت بیاد پایین. بذارید ببینم تا کجا مناسبه این سرعت داستانش. به نظر من تا 180 درجه، تا 180 فریم اوکی. پس برگردم روی همین 180 فریم میذارم این تنظیماتشون رو. چیز خاصی نداره. من این یکی رو هم همین کارو براش تکرار میکنم مجددا. روی 180 درجه میگم که بیا و 360 درجه بچرخ و اینجا لاینر شو حرکتت، هم تو هم تو، و اینجا شما که لاینر شدی من گمش کردم، تو هم سایکل شو و این حرکت رو خب شما هم طبیعتا داری درست تکرار میکنی. و بریم برای بعدی. اینه، فقط این مونده. توی 180 درجه یا اصلا 160 ببخشید 160 فریم، من درجه و فریم رو اصلا قاطی کردم انگار گفتم. شما هم بیا یه 360 درجه منفی بزن، مثلا منفی 360 درجه. خب و توی این لاینر شو شما و لاینر شو اینجا هم. خب و حل دیگه، شما هم بیا سایکل شو. ببینیم چه اتفاقی میفته. این هم داره همین حرکت رو درست ادامه میده، این شون هم داره همین حرکت رو درست ادامه میده و چیز دیگه ای نمیمونه. خب این از این. اون قبلی هم میتونستیم براش این کارو کنیم و اونی که الان حالت هایده و زیاد حساس هم نمیشم، چون واقعیتش من هدف آموزشه. من روی این آموزش بهتون دادم چی شد، از اول بیاین سایکلش کنید و بعدا دیگه در سر نکشید مثل اون. من این کارا رو انجام دادم. حالا اتفاقاتی که قرار رقم بخوره اینجا قرار دیگه ببینیمش. خب بذارید ببینیم چی میشه. خب ببینید اینجا همه چیز میاد، اینجا حرکت داره کاراکتر ما و الان توی همین حرکتش اینجا. خب ببینید من از اینجا شروع میکنم. خب دوربین نزدیک اینجا که میشه باید همه اینها حرکتاشون رو انجام بدن. این رو من ترجیح میدم که ببینیم کاراکترامون سایزشون مناسبه. نه سایز بعضیشون بزرگه، بذارید من برگردم یه سری سایزها رو تغییر بدم. شما کوچیک شو کمی و سایز به نظر من بزرگه، شما هم همینطور ولی سایز شما اوکی. خب بریم سراغ. من یه دفعه دستم میگیره تا ته میبرم اینو همه چی رو قاطی میکنم. خب ببینید اینجاها دیگه باید حرکتشون شروع بشه که اون جای مناسب خودشون قرار بگیرن. بذارید اینجا به نظر من مناسبه. الان ما کدوم میخوایم بیاریم؟ اول اینو بیارم من به نظر خودم. شما از هر جایی که هستی توی یک تایم مناسبی میای و اینجا قرار میگیری. بذار اینجا و خب صد البته که کوچیک‌تر شی دیگه. من هر جوری رو نگاه میکنم زیاد سایزت مناسب نیست و اینجا به نظر من سایز جای مناسب. من هرچی خواستم سایز اول تنظیم کنم، متاسفانه اونجوری که دلم خواست تنظیم نشد. بذار ببینم فاصله داره. بله یه مقداری ازش تو سر نست، همه چیز نیست. خب بله این از این. ببینیمش این حرکتش داره درست انجام میشه و خب یک مقداری داره تند میاد دیگه. خیلی باید آروم تر از این حرفا بیاد. پس من یک مقدار فاصله کی فریم هاشو زیاد میکنم. ببینید این الان به نظر من مناسبه. خب بریم سراغ بعدی. شما که عرض به حضورتون میکنم که اینجا هستید، شما که اینجا یکی فریم بهتون میدیم و اینجایی که این داره میشینه شما هم میاید و به صورت کاملا منظم میاد اینجا و خب سایز شما طبیعتا کوچیک‌تره دیگه، یه جوری باشه که جا بشین قشنگ توی صحنه. بذارید من ببینم اینجا همه چیز رو و سایز کمی کوچیک‌تر هنوزم و بله بذارید ببینم کمی دیرتر بیا. ببینم کمی دیرتر که میگه شما هم باید کمی دیرتر بیاین. پس با این حساب من یک دور دیگه اینها رو مرتب تنظیم کنم. شما هم دیرتر میایین اینجا
بله بسیار عالی. شما هم همینطور دیرتر که صحنه ما اجرا شده باشه و شما بشین یکم یک کوچولو. الان به نظر من همه چیز درست. یک مقدار هنوزم جا داره زودتر بیاد. همه چیز رو مرتب انجام بدیم. خب این از این. و آخرین المانمون هم بذاریم ببینیم کجا قراره بیاد توی صحنه. اینجا قراره بیاد توی صحنه. ببین پس من اینجا انیمیتش رو میگم که استارت بزن و بیا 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 اینجا تا اینا که میخوام بشینن. شما هم همینطور توی این فریم مثلا بشین اینجا. ببین اینجا بذار ببینم جاش اوکیه. جاش یکم این خب طبیعتا کوچیک‌تره اینجوری که مشخصه اینجاست. و خب ببینیم چی شد. شروع شما خب خیلی باید زودتر باشه و در نهایت پایانتون هم اینجا. و الان میبینید که این عملیات کاملا درست انجام شد. من این انیمیت رو تا اینجا میذارم. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. میبینید که سایکلش ادامه داره. توی قسمت بعدی خود حرکت کاراکترمون رو یکم مدیریت میکنیم که انگار رسیده به یک نقطه‌ای که باید میرسید و بعدش حالا اگر موافق بودیم برگشتش به زمین رو هم میذاریم که بزنه سنگا پرت بشن هوا و اگرم نیاز نبود که میریم سراغ یه سری تکنیک های دیگه. امیدوارم که از اونش لذت برده باشید. تا دیگر بدرود دوستان جان.